گاومیشی ز تشنگی بیتاب، شد لب چشمه تا بنوشد آب. قورباغه‌ای زشت روی و بداندام، که در آن چشمه جست بود مقام. چون یال و بر بدید ز آن حیوان، از حسد شد به خویشتن پیچان. خواست خود را چو گاومیش کند، یعنی از آنچه هست بیش کند. از بزرگان عصرش آمد یاد، دم فرو بست و خود را کرد باد. باد کرد فزود باد و دمش، تا به حدی که پاره شد شکمش پاره شد بیش نشد. از حسد مرد گاومیش نشد.